سلام به تمام بینندگان ما. امیدوار هستم در هر کجای کره خاکی که هستین سرتان به سلامت و تنتان نیاز به طبیب نداشته باشه. مجیب سلطانی هستم و بار دیگر با یکی دیگر از برنامه‌های متنوع از یقین خدمت شما هستم. امیدوار هستم در موضوع فعلی که ما انتخاب کردیم تانسته باشم معلومات مفید و مؤثری را با هم در میان گذاشته باشیم. در این برنامه تصمیم ما برازی شد که روی بریکس و مجمع جهانی بریکس صحبت بکنیم. البته مجمع اقتصادی جهانی بریکس نامگذاری شده، اما به صورت مختصر و کوتاه ما برش میگیم که مجمع جهانی بریکس. در این برنامه هدف کلی ما این هست که بریکس چیست و چقدر این بریکس بر جهان و خصوصا افغانستان اهمیت داره. در نخست من یک تعریف خیلی کوتاه و مختصری از بریکس داشته باشم. در ساده ترین تعریف بریکس یک شورای تجاری 5 کشوری است که در ابتدای قرن با سریع ترین رشد اقتصادهای نوظهور بودن و فعلا هم دست کم یکی از این کشورها به نام چین که البته ایران نمیشه گفت کشورهای به اصطلاح نوظهور، اما من حیث یک کشور با قدرت اقتصادی که شامل این مجمع شده و آمدن و یک مجمع اقتصادی بزرگی را تشکیل دادن که در بعدتر روی این مورد به صورت مفصل صحبت خواهد داشتیم. بریکس از کنار هم گذاشتن حرف اول نام 5 کشور در زبان انگلیسی تشکیل شده. بی از برزیل هست و آر روسیه، آی هند، سی چین، اس آفریقای جنوبی هست. البته نخستین بار وزیران خارجه چین، هند، برزیل و روسیه در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل متحد در سال 2006 احتمالاً دیدار کردند و روی از این موضوع صحبت کردند و اما اولین اجلاس رسمی سران اینمی بریکس 3 سال بعد یعنی در سال 2009 در روسیه برگزار شد. سال بعد افریقای جنوبی هم به شورای تجاری پیوست و نشست سران این نشست همه ساله در یکی از کشورهای عضو برگزار می شد. یا به عباره دیگر گروه بریکس یک گروه بین المللی به رهبری قدرت‌های اقتصادی نوظهور است. مخفف 5 اقتصاد بزرگ یا بریکس در حال ظهور برزیل، روسیه، هند، چین و آفریقای جنوبی که البته در نخست من اشاره رساندم که بعضی از این کشورها نمیشه برشان گفت که اقتصاد نوظهور مثل چین. از سال 2009 دولت‌ها و کشورهای بریکس سالانه در اجلاس‌های رسمی خودشان تشکیل جلسه می‌دادند در یک از این کشورهای اعضا و اعضای این بریکس معتقد هستند که این گروه حامی کشورهای در حال توسعه و همچنان برقرار کننده تعادل و عدالت اقتصادی در مقابله با نظام پولی و بانکی غرب است. به همین ترتیب یکی از دستور کار و اهداف بزرگ گروه بریکس تقابل با نظام اقتصادی غربی است که کل مناسبات جهانی را به نحوی در بر گرفته. از سوی دیگر این کشورها بنا به آمار بانک جهانی با در دست داشتن 40% از منابع مالی دنیا، 15% تجارت جهانی، 25% تولیدات ناخالص داخلی به نحوی در حال پیشی گرفتن از 7 کشور صنعتی بزرگ دنیا هستند و در صورتی که یک مجموعه در نظر گرفته شوند یا این کشورها میتونن ثروتمندترین عضو جامعه جهانی به حساب بیایند. از این جهت است که دامنه تاثیرگذاری بریکس در معادلات جهانی در سطح خیلی بالایی است. حالا در این قسمت ما میخوایم بپردازم بر از این موضوع که چرا بریکس مهم است. اولین روسیه، سومین چین، پنجمین برزیل و هفتمین هند از جمله کشورهای بزرگ دنیا. پر جمعیت ترین ها یعنی کشورهای 2 میلیارد نفری دنیا، اما چین و هند جز آفریقای جنوبی که 4 کشور دیگه در بین 7 کشور اول از نظر مساحت و 10 کشور اول از نظر جمعیت و تولید ناخالص داخلی هستند. این کشورها 3 ارتش از 5 ارتش بزرگ دنیا از نظر پرسنل در حال خدمت را در اختیار خود دارند و کشورهای بریکس همچنان در مجموع حدود 40% جمعیت نزدیک به 1/4 تولید ناخالص ملی و حدود 1/3 خاک دنیا را تشکیل میدن. به این دلیل است که این کشورها خیلی مهم این بریکس خیلی مهم هست. در میان این غول‌ها آفریقای جنوبی شاید کوچکترین کشوری به نظر برسه، اما تنها کشور آفریقایی بریکس است. از نظر تولید ناخالص داخلی کشور آفریقای جنوبی دومین
اقتصاد بزرگ افریقا است و یا به عباره دیگه میشه گفت سومین کشور، سومین ارتش بزرگ افریقا را در اختیار خود داره. هرچند از نظر مساحت و جمعیت یعنی چیز حدود نزدیک به 60 میلیون نفر در این قاره ششم است. ژوهانسبرگ بزرگترین و ثروتمندترین شهری کشور پایتخت اقتصادی کل آفریقا محسوب میشه. با این همه کشورهای بریکس از مهمترین تولید کنندگان کالا، خدمات و مواد خام در دنیا هستند و پیش بینی شده در آینده نه چندان دور این کشورها بتوانند که خیلی فراتر و بزرگتر از این هم شوند. از سوی دیگه ویژگی های مهم کشورهای بریکس داشتن ذخایر عظیم و متنوع منابع طبیعی و زیرزمینی از جمله انرژی و عناصر کمیاب است. نیروهای کار فراوان در این کشورها به صورت ارزان پیدا میشه و همچنان هزینه پایین تولید را در اختیار خود دارند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه طی یک سخنرانی در آخرین نشست مجمع اقتصادی بزرگ گفته که با توجه به تحولات منطقه و جهان پول بریکس و پیسه بریکس به عنوان یک سلاح سیاسی مورد استفاده قرار میگیره. پیش بینی میشه که با چاپ پول بریکس و عملی شدن پیسه و استفاده از در معاملات تجاری کشورهای عضو گروه بریکس ارزش دلار و یورو به میزان قابل ملاحظه پایین بیاید. به این معنا که به اساس آمار اعلام شده از سوی نهادهای معتبر اقتصادی و بین المللی حدود 70% از انرژی و سوخت دنیا توسط کشورهای بزرگ عضو گروه بریکس به عنوان رهبران اقتصاد نوظهور دنیا تامین میشه. یعنی انرژی و سوخت اکثر دنیا را همین کشورهای عضو بریکس تامین میکنه. در این قسمت چه کشورهای در نشست اخیر شرکت کرد؟ رئیس جمهور چین به عنوان میزبان از الجزایر، مصر، اندونزیا، قزاقستان، سنگال، ازبکستان، کامبوج، اتیوپی، فیجی، مالزی و تایلند برای اجلاس اخیر دعوت کرده. پاکستان هم گفته که مایل به شرکت بوده، اما یک کشور که احتمالاً منظورش هند بوده مخالفت کرده. پیش از این ترکیه، بنگلادش، مکزیکو، نایجیریا و سوریه و مصر و نیجریه هم برای پیوستن به بریکس ابراز علاقه زیادی کردن و درخواست‌های خود ارائه کردن. مزایای پیوستن به بریکس در این قسمت چی است؟ ما میخوایم بپردازیم برای اینکه یکی از مهمترین مزایای پیوستن به این مجمع به خصوص برای کشورهایی که از سوی آمریکا و یا اروپا مشمول سخت‌ترین تحریم ها هستند، یعنی تحت تحریم آمریکا و اروپا هستند، بانک کشورهای بریکس است. این بانک به نام بانک توسعه نوین نام داره. یعنی یک بانک توسعه چند ملیتی توصیف شده. برش یک بانک توسعه چند ملیتی نامگذاری شده. سیستم مجزای پرداختی داره که برای هر کشور عضو یک نوع بدیلی است برای سویفت یا همون سیستم ارتباط مالی بین بانکی جهانی. آقای پوتین در این همزمان با همین اجلاس گفته که نظام ارتباط بانکی روسیه آماده اتصال به بانک‌های کشورهای بریکس است و این میتونه یک تحول بزرگی در عرصه تبادلات ارز جهانی باشد. یکی دیگر از اهداف بریکس هم پایین کشیدن دلار به عنوان ارز معیار تجارت بین المللی است. به گفته روسیه تشکیل صندوق ذخیره ارزی بین المللی به اساس ارز کشورهای عضو در جریان است و این میتونه در دراز مدت ارزش دلار را در تمام کشورهای عضو بریکس به پایین‌ترین سطح خود بکشد. و همچنان در آخر و در دقایق پایانی نکته قابل ملاحظه و خیلی بولد در این قسمت در این است که گنجانیده شدن نام امارات اسلامی و بیرق افغانستان در پیسه بریکس در کنار بیرق کشورهای بزرگ عضو گروه بریکس است. با باور کارشناسا گنجانیدن نام و بیرق افغانستان در پول بریکس یا در پیسه بریکس اهمیت ژئوپلیتیک افغانستان در توسعه اقتصادی و منطقوی را در جهان نشان میده. یعنی افغانستان در توسعه اقتصادی منطقه حتی برای اقتصادهای بزرگ و قدرت‌های بزرگ از اهمیت خیلی بالای برخوردار است و میتونه خیلی مفید واقع شود. و سوی هم این مسئله به روشنی بیان میکنه که جامعه جهانی نمیتونه افغانستان را به فراموشی بسپاره از لحاظ اهمیت ژئوپلیتیکی افغانستان. با این همه بانک میرسیم به دقایق پایانی این مجموعه از صحبت‌های ما.
همه کشورهای عضو بریکس در پایان نشست اخیر خود و در اعلامیه‌ای که منتشر کردند بر توجه دوامدار جامعه جهانی و کشورهای منطقه به برقراری صلح اقتصادی در افغانستان و منطقه و جهان تاکید کردند و این بود معلوماتی که ما تانستیم گردآوری بکنیم در مورد بریکس و با هم شریک ساختیم. امیدوار هستیم که تانسته باشه یک معلومات مفید و مؤثر واقع شده باشه تا اینکه ما در موارد مختلف دیگه برنامه‌های می‌سازیم. شما را به خداوند کریم و رحیم می‌سپاریم. خداوند نگهدارت.